дуруд барои ҳаводоронамон ва ҳамаи нафароне ки ҳамеша бо мо ҷирадӯи имрӯз ҳастанд ва пайваста барномаи мустақими моро мунтазирам. Мо дар студия меҳмон дорем. бо дуоят модаро сарсабзи дунё мешавам, дар набарди зиндагонӣ даст боло мешавам. бо дуои сабзи ту ای مادری دریا دلم، چشمه باشم اگر مانندی دریا میشوم، چشمه باشم اگر مانندی دریا میشوم. شمندگل شمسولا верно. سلامت باشین. بهترین سلامت باشید. مثل همیشه میگم که گرچنده که مخلصا شما را دوست می‌دارن، احترام میکنن در این منبر بالا، ما نیز در قطار همه مخلصا شما را دوست می‌داریم، احترام میکنیم و هر مخلصی که به خاطر ما روانه‌جویی میکنند ما آنها را احترام میکنیم، کوشش میکنیم به خاطر مخلصا دوست می‌داریم، در بر شما همیشه هستیم. سلام باشین. می‌بینیم که کسب زیاد هستند. بله. عموما در دنیا زیاد است، 600,000 نمودی کسب است. بله. اما شما انتخاب کردید کسب سرایندگی چرا؟ اگر تکرارم شود راستی کسب سرایندگی از خردسالی در دل من بود. بعضی ها شاید از اول صنعت عموما خود صنعت است، رقص، سرود، اکتیوری، اکتریسا، بعضا صنعت زیاد است، لیکن صنعت تصویری، رسومی، دیگر و دیگر زیاد، اما در دل من صنعت سرودخوانی بود از خردی. به همین خاطر در دلم جا شد تا حاضر کسب سرایندگی موند. شما خودتون ختم کرده ای؟ کنسرواتوری ملی. بله بله. آوازخوانی عنعنوی فلک. بله شعبه فلک. بیشتر در ژانر استراد شما سرود می‌سازید؟ زیاد در ژانر خلقی سرود می‌سازم. بله. کسب سرایندگی چی مشکلی داره؟ مشکلیای همه کسب و کار، همه صاحب فکر مشکلی داره، لیکن مشکلی که در ساحه صنعت خیالم که دیگر بسیارتر است. بسیارتر. امروز ما میتوانیم بگوییم که در تاجیکستان کسب سرایندگی یکی از کسب‌های موفق است. برای من نه، کسب موفق بد نیست. نه حقیقتا نه، به خاطر که همیشه موفق نیستی. همیشه گاه سرود تیار آماده میکنی، مهنت میکنی، آماده میکنی، در کنسرت ها اشتراک به تو حتی امکان نمیدهند. لحظه میشد که دل سرد میشه، ای صنعت میگوی بس میکنم، دیگر نمیکنم. لیکن اما توی دعوت میکنن، تکلیف میکنن در کنسرت، در دیگر چوربینیو، اما خود دل شکسته میشوی. هر وقت نمیتونی که هر یک وقت هست یک وقت نیست، یعنی که صنعت به سرپرست بوده نمیتونه. آنچه که به صنعت به مهنت خود میکنی درک میکنی، فرض کردی جمع میکنی، جور میکنی، های طرف یک سروده که نو آماده میکنی، همو را پیشنهاد کرده نمیتونی، خود الان دل شکسته ای. برای چی در افیر نرفتم، برای چی افیر بند نداد، برای چی کنسرت من نرفت، برای چی نشد، گفته ای فکر خودت الان ناراحتی. با فکر شما سبب همین در چی است؟ سبب موفق نبودن کسب سرایندگی در تاجیکستان در چی است؟ فکر شما چرا می‌بینید؟ برای اون که چخلگم بسیار اگر مرا بعدم بینن که باید بگم دیگه امکان ندارم. گاهی که تیار میکنی میری تغگی میگن که تغگی شده دمو دستگیر کننده باعث تغگی کرده میگذاره. اگر همین مالی ارزانم باشه، اگر همو را قیمت گفته میخرم، لیکن مالی قیمت استادگی شما درک کنید که هوای با پول ارزان حتی نمیگیرن. حالا که معنیش شما درک کرده، من زیاد نمیتونم که فهمونم. تا امروز چند سرود شما سریده؟ تای 2 آلبوم بگم خطا نکنم تیار کردم، حتی ما آلبومای خودم پورا برآورده نتونستم، به خاطر که جایی که میری آلبوم تا پورا برآوردنی ای خیل کن و خیل کن گفته توصیه میتیم، توصیه به وای بگم به عمل میشه. امروز فردا همه خیل مونده میره. سرود علاقه ایکنا خیلی سرودی نالکن میبیایی، ایشکنا با یگون تنالکن میبیایی. نخای ما شاید ایناو تجارت کار شو میاجداد کنم که بچه جانم کلان شوه، سرپرست خوب شوه برای مادرش، بعدن ما شاید هر روز نوی در نو برو. یعنی برای سراینده شدن به اندیشه شما داشتن مبلغ زیاد، البته در صنعت اگر نداری مبلغ زیاد نداری، شاید میشینی قفا میمونی. آنچه که به زحمت خودت میکنی قدر نمیکنن، بعدن دل شکستگی بسیار داره.
خب مثلا خود شما امروز خودتون چگونه تصور میکنید میونی مردم؟ ما بگم که نه دوری دور مای مخلصام نه نزدیکم به اونا. هر چی که مرا اگر قدر میکنن احترام میکنن ما هم قدر در بینشون هستم. با چنین وزن خودم در میون اونا میرم. خودم موفق هم حس نمیکنم، پست هم حس نمیکنم. با رویه خودم راست رفته است. ما در وصف مادر زیاد سرود میخونم. برای چی؟ برای که ما وقتی که خود مادر شدم تربیت فرزند زندگی برام بخیرم که زیادتر دشوار بود که من زنی کارگر بودم، برای تربیت فرزندم وقت نمیشد، امکان نمیشد. بعدم به قدر مادر رسیدم که اینقدر دشوار بده، زیاد در وصف مادر بسیارتر سرود میخونم. وقتی که من با سامانه‌های اجتماعی نظر میکنم، مخصوصا با یوتیوب، میبینم که شماره سرودهایی که تماشابینان زیاد گرفتن اما سرودهای غریبی هستن و در وصف مادر هستن و این چیزا هستن مثلا. خب برای چی به اندیشه شما مردم بیشتر با اجتماعیات توجه دارد؟ مردم هم راستی به فکرم بسیار غریب، مهاجر، وقتی که ای وطن به وطن میشوند، بیکار میمونند، به کسب میمونند، شاید بیچاره ها در غریبی میروند به پی زندگی روز روزی، ای زن و فرزندکاشون دور دیگه، او بیچاره ها مجبورن که اوجا به یادی وطنشون باشن، یادی فرزند و مادرشون باشن. دیگه در ملک غریبی میشینن، سرودای مادر گوش میکنن، به یادی مادرشون سرودای غریبی گوش میکنن، شاید خودشون اشک میریزن، نمیدونم زیادش زنگ میزنن. همین هست به یادی وطن، به یادی مادر، به یادی فرزنداشون، به همین خاطر به فکرم زیاد میشود. سلام باشین. بیاید برای صحبت جالبتر و شوق‌آورتر شدن با شما یک بازی میکنیم اگر شما راضی باشید. خب این لحظه در چند ژانر یک بار سرود میشنویم؟ نمیدونم. هر ژانر نه یا نسنجید. ناشکری من بیرو که دلم از تو سر شد، صندوق سینه امزی علم پرزیدر شد، در صحن زندگانی دو روی و صد زبان، مهر من و جفای تو اندر نبر شد، دلم از تو سر شد، دلم از تو سر شد. این در ژانر خلقی بود. اکو ژانر استرادا. تا زنده باشم میروم بر کوی تو با پای دل، تا سر نیهم بر پای تو با جمره زاری های دل. تو نوجوانی شعر من، برق و شراری شعر من، تو نبهاری شعر من، برق و شراری شعر من. تا زنده هستم میروم بر کوی تو با پای دل. این بود در ژانر استرادا. الان در ژانر فلک. فریاد که عمری بادمی بربادی، هی چرخی فلک به دستی مادر دادی، مادر میبود تنابی عمرم میداد، جان دورانی گذشتم ای سر میداد، دورانی گذشتم ای سر میداد مادر. ژانر ششم خون چی؟ اگر نتونم چی؟ نمیسنجم. میسنجم یکم تا بادی صبا را به گلیستان گذری هست، تا بادی صبا را به گلیستان گذری هست، مرغانی چمن را برهی دور نظری هست، نومید نباید شدن است گردش ایام، هر شام که آید زی پی آن سحری هست، هر شام که آید زی پی آن سحری هست. اینجا ما در نزدتون میبینیم که فرزندتون هست و با فرزندتون با استودیوی ما اومدیم. بسیار خوش آمدن. نامشون چی است؟ چند ساله هستند؟ کجا میخونن؟ با چی بیشتر نزدیکتر شدین؟ بیا. السلام علیکم. علیکم سلام. نامتون چی است؟ نام من محمد رسول باشد. محمد رسول؟
بله محمد رسول شما چند سال هستین؟ 7 ساله 7 ساله از صنف 1 میروین ها؟ بله در کدام مکتب میخونید شما؟ در مکتب 56 در مکتب 56 بله خب درسو چی خیلی درسو خوبه؟ ساز الف باید تموم کرده بر وقت ما روسی میخونم شما زبان از روسی بوکیسته خب با زبان روسی شما شعر میدونین؟ بله کنی یک تا شعر بدین با زبان روسی Astra azbuka ayva начинается нова и кончается на а. Astra azbuka ayva. молодец معلم ها کم کم جنگ میکنن در درس بله چی میگن؟ قرار میشینین چی میگن؟ کم میدونم میگه که محمد رسول او پیش نگاه کن خب بس چی میگن؟ دیگه چیزا میگم مالچی محمد رسول مالچی شما سرودای مادرتون آزاد میدونین؟ کم کم سرود گوش میکنین شما؟ کی را بیشتر گوش میکنین؟ بیشتر اوچما خب با سرودای کی را گوش میکنین؟ با سرودای یعنی ایرانی زیاد دوست میدارن راستی میتونین یگون سرود خونین سرود ایرانی میدونین؟ میدونم نمیفورم بگویم نمیفورم خب همراه مادرتون یک تا دویت خونین ما فهمیدیم که شما یک سرود دو نفر میخونین کنی همراه مادرتون همراه مادرتون کنی کمک کنین فقط بلندتر خونین مرحبا ایوانی بلند دارم و پیشش باغی برا یار بگو بیایا دو چشمی سیاه داری و دلم داغی برا یار بگو بیایا دلم داغی و دلی کبابم داغی برا یار بگو بیایا ای فیتنی ناز کن بچنگی زاغی برا یار بگو بیایا برا یار بگو بیایا پیش دلداری خود بیایا برا یار بگو بیایا پیش دلداری خود بیایا احسن محمد رسول احسن این بچه آینده صنعتکار شدنی نیست با برابری من میخونه دیده نه آینده صنعتکار شدنی نیست از خون ده از خون یعنی در خون هست بهترین خودتون محمد رسول کی شدن میخواین در آینده من میخوام که پرکرور شوم برای چی میخواین پرکرور شوم برای که همه آدما را سود میکنیم برای چی سود میکنی بگناه گناهگار برای چی شما آدما را باید سود میکنین آدم میکشن آدم کشتن این میخواد که قانونی باشه دیدی یعنی همون افرایی که آدم میکشن آدم کشی میکنن شما اونو را میخپین سود میکنین ها بله درست است اگر مثلا یگون نفر شما قبیلین یگون نفر گفت که محمد رسول من با شما همین پول میتم و مرا سرتین با شما جوابشون میکنین نه برای چی برای که گپ در پول نیست گپ در چی است ماشاءالله گپ در آنه که آدم را کشتن ممکن است یعنی که در نزد قانون باید جواب بدن آدم کشتن ممکن نیست ها نفری که اگر آدم میکشد جزایش چیست به فکر شما جزایش دوزخ جزایش دوزخ ها در دنیا چی از جزایش در دنیا جزایش سود محکمه ترمه بهترین تمام فقط پرکرور میخواین شوی نه بله میلیسا حقوق شناس نمیشه نه پرکرور تمام من یگون گناه کردم مرا دستگیر میکنین بعد مرا ما میگم که راه در بیس پراوا میگردم بچم پرکرور شو میگود آیا کتگی نکنید اگر واسه شمایم جریمه میکنم شمایم جریمه محمد رسول فقط راستش شو اینا فرض کردم که شما یک کارمند حفظی حقوق شدن خب من اگر خطا کردم اشتباه کردم گناه کردم یا جنایت کردم شما مرا دستگیر میکنید بله تشکر بهترین است در مورد سرود نواتون صحبت میکنیم شما چگونه که شما خودتون گفتین وقتی که به برنامه دعوت میکنن سرود نو اونجا میکنن دعوت نمیکنن و وقتی که 2-3 سال میگذرد بعد دعوت میکنن این قول همون سرودی که نتونه در مورد این سرود نواتون که نام دارد بدنام نکن راستی سرود بدنام نکن شعر آرزو عیسی فسته این آهنگ بسیار به دلم جا شدگی بود این آهنگ یک آهنگ آمیختگی هم یک آهنگ افغانی برین هم خیلی آمیختگی است که استاد جمشید نظام پیشنهاد کرد برای من و می آهنگ گرفتن از استاد آرزو استایف رفتم در یک مضمونی که خودم میخواستم که در همه مضمون بخونم مرا بدنام نکن
به حیث همین خیل گفته ای زندگی یک نکی یک زندگی یک طبیعی گفته ای خودم همین ارزو ایسایف کتی استاد کتی صحبت کردم در همین موضوع بگم در یک ساعت همین شعر نویسنده به من داد. بسیار شعر دلچسبکم آمد، بسیار آهنگ دلنشین و دوستدار من شد. سلامت باشین. بسویم قدم قدم باشه تا تبسم قدمیایی نگاهت رقم رقم ناسواب رهگم قدمیایی تبسم قدمیایی تبسم قدمیایی تبسم قدمیایی تبسم قدمیایی